خب همچنان فینال استنداپ 100 میلیونی رو تماشا میکنید. علی فینال استنداپ رو نگاه میکنید. علی جان زبطه. ببخشید. عینکشو بزن. میخواد. خب دست میزنین واسهش؟ بله. نه خب به هر حال حرکتش بامزه بود. خوابیده بود دست میزنین واسهش. دیگه روز آخری دیگه واقعا. بله. و ما همچنان شرکت کننده ها رو رو استیج نیوردیم. ولی همونطور که گفتم اینجا طوفان کردیم دیگه. یا نه؟ حالا مونده. اول طوفان بود. حالا ببینید درست میگم راست میگم یا نه. قراره اینجا رو آتیش بزنیم. تمام تجهیزات هم برای آتش زدن اینجا آماده است. حتی بچه های 125. خب. 4 تا داور قبراق سر حال، لب خندان، عینک روی سر داریم اینجا که میخوان به نفر اول، اولین فینالیست در استنتاپ 100 میلیونی امتیاز بدن و البته شماها که اینجا نشستین. موضوع تو چیه برای الان؟ رفع اشکال. رفع اشکال جالبا، رفع اشکال میخواد بیشتر برامون میگی یا نه؟ اون کاراکتره رو یادتونه؟ کمرش درد میکرد؟ نه، اون کاراکتره که خیلی عنایت ویژه‌ای داشت به دایی و زن داییش. آره اونم جوال میخواد آدم شه. اونم باحال بود. آره آخ کار سخت. الان میخواد اشکالاتش رو برطرف کنه. آفای قشنگ میشه. گفتیم یه آخری ها بیاد یه جوری باریکلا یه حسن ختام خوبی آفره. داشته باشه. تو هوشمندانه یک موضوع رو انتخاب کردی که باریکلا. آفرین آقای فرامرز خان جان. شیطون تو موضوع چیه؟ موضوعم ایرانی ها. ایرانی ها؟ بله. به به ایرانی ها توضیح ذره برامون میدی یا نه ترجیح میدی بالای صحنه توضیح بدی؟ خیلی دوست دارم توضیح بدم، نمیتونم توضیح ولی بدم. چیزش میره، آره من مزش نه نمیتونم توضیح بدم راجع به ایرانی ها؟ نه که معذوریتی داشته باشم، بلد نیستم، بخوام یه خلاصه از استندآپم بگم تو این کار نمیتونم بکنم. تو پیوسته است به اون اجرای قبلی، چون یه جورایی یه چیزای مشترک داشت. نه نداشت؟ چه جالب، منتظر میشیم ببینیم که این دوتا فینالیست برای رفتن به بالا و برای مسابقه آماده هستن یا نیست. و اما شرکت کننده اول در مرحله فینال کسی نیست جز مهدی داوودی. برو ببینم چیکار میکنی. بترکونا بترکون. اگه نترکونی میترکونم تا بودو دین دره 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 دره. یه فینالیست رو اینجوری تشویق میکنن. مهدی جان میدونی که اینجا کجاست؟ کجا؟ میدونی من کیم؟ بله بله. میدونی چقدر پول قراره ببری؟ من بیشتر به اجرای فکر میکنم. آف اصلا دنبال پول نیست. اول اجرا. الان جا پینوکیو دماغت اینجا بود. اول اجرای خوب. آفرین. پس مهدی محدودیت زمان میدونی نداری؟ بله بله. ولی همچنان میکروفون باسیم رو داری که خدمت شما. خیلی متشکرم. آماده ای؟ من بله. برم از این صحنه پایین. بفرمایید. مهدی داوودی. گل من خار داره. گل شما هم خار داره. ما همه خار داریم. گل بی خار خداست. من این روزا خیلی به حرکاتم فکر کردم، به کارهایی که انجام دادم. این اواخر متوجه شده بودم که تو افکار عمومی به من میگن بی شعور. من اصلا آدم متعصبی نیستم اصولا. اصلا و ابدا. گفتم خب لابد یه چیزی هست که مردم میگن دیگه، تا نباشد چیزکی مردم نگوین چیزها. مثل همین دختر مهندس اصغری
خیلی حرف حدیث پشتش بود. خب البته هم راست میگفتن. خلاصه به خودم گفتم مهدی؟ گفتم بله مهدی. گفتم باید خودتو اصلاح کنی، باید از یه جایی شروع کنی، شروع کن نترس. خلاصه رفتم نشستم یه جایی، گفتم مهدی؟ گفتم بله مهدی. گفتم بشین فکر کن از روز اول ببین به کی مدیونی، گرچه تو حسابت با خودت پاکه، اما اگه یه درصد این خانواده مهندس اصغری اینا دستت ناراحت باشن که بعیده، خب کاری نداره که برو حلالیت بطلب، برو حلش کن. خلاصه فردا صبح رفتیم دم خونه مهندس اصغری. آقا من در رو که دیدم یاد قدیم افتادم، چه روزگاری بود. انگار همین دیروز بود دخترشون بهم ندادن. خیلی جالب بود، اصلا یه فضایی، گفتم آخ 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 چه دورانی بود. دقیقاً یادمه مهندس عسکری وایساده بود دم در، گفت من توفم کف دستت نمیذارم دختر بهت بدم. خلاصه کاری ندارم، دیدم این تو موقع هنوز اون دره پلوم نبود، من از بغل این دره از دیوار رفتم توی یه کیلو تریاک گذاشتم زیر تخت مهندس عسکری، اومدم. چیزی نیست دیگه، یک کیلو تریاک دیگه تو همه خونا پیدا میشه. پولشم عجیب خودم دادم، مشمول زنبه نشم. خلاصه دیگه دیدم این خانواده عسقری اینا آقا اصلا خودشونو باخته بودن، کلی بازی در می آوردن، انگار اصلا توی این موقعیت هیچ وقت قرار نگرفته بودن. دیدم دیگه خیلی دیگه دست پاچه شدن، زنگ زدم پلیس. خلاصه پلیس اومد و تفرک ناصرشون. ناصرشون چقدر پسر خوبی بود، اصلا از بچگی با هم بزرگ شده بودیم، داشت دکترا میگرفت، اعدامش کردن. دیگه یه حبس ابد هم دادم مهندس عسقری. و شما هم اتفاق افتاده؟ شما دیگه چرا؟ ولی خودت اصلاح کن مثل من. خلاصه مهندس عسقری یه حبس ابد گرفت، مادرشون مثل مادرشون سوخت، دهکت مرد دیگه. دیگه پیش خودم گفتم خدایا اصلا چرا اینجوری شد؟ دیگه یه خورده فکر کردم نه اصلا این خانواده در صلاحیت من نیستن، اصلا در شأن من نیستن. دخترشون که گفتم حرف و حدیث و چیز اینا بوده دیگه، گفتم خدای شکرت. گفتم مهدی خدا چقدر دوستت داشت. بعضی موقع آدم به مو میرسیم ما ولی پاره نمیشیم. خلاصه گفتم چیکار کنم؟ دیدم درم پلم شده دیگه، نمیشه بری حلالیت به طلبی، رامو کشیدم و رفتم. گفتم مهدی؟ گفتم بله مهدی. گفتم مهم نیته که تو هم همیشه نیتت خیره. گفتم هیچ وقت فراموش نکن چه کمک بزرگی به عباس احمد و زنش کردی. اگر تو نبودی توی بیمارستان بچه‌شون رو با اون نوزاد خوشگله تخت بغلی عوض نمی کردی، ببین الان بچه‌شون چه شکل میمون شده بود. نه که این کشته بود سمت مامانش، یعنی 3 کیلو 200 گرم نوزاد بود، 1 کیلو 200 گرم دماغ بود و پرز. گفتم اگه تو این کار رو نمی کردی، نیت وقتی خیر باشه همه کمک میکنه. بعد دیگه گفتم خب خدا رو شد چی کار کنم، کجا برم حلالیت به طلبم. یه شعری همجوری زمزمه میکردم، گفتم رشته ای برگردنم افکنده دوست، میکشد هر جا که خاطر خواهد. همینجوری داشتم میرفتم، گفتم آها قبرستون. گفتم مهدی؟ گفتم بله مهدی. گفتم برو تو قبرستون. قبرستون از حلالیت به طلب از مرده. همینجوری داشتم میرفتم، رسیدم بالا سر 3 قبر، یعنی 3 زنه دایی حشمتم. گفتم مهدی نور به قبرشون بباره، ولی از وقتی که اونا مردن تو حتی یه سر نزدی به اینا. اون اولی که خب نفت ریختی تو دهنش، دومی هم که خب کلن اون حول بود، شب عروسیشون کفشی که تو توش ترقه کار گذاشته بودی و کرد پاش دیگه پلا پد شد پایین مرد زنی که خل. سومی هم که از دیوار هولش دادی ترس ارتفاعش بریزه نریخت مرد. دیگه داشتم فکر میکردم، گفتم مهدی تو باید یه لطف بزرگی بکنی به زنده اینا که خب مردن رفتن، دایی حشمتت هم که خب طفلک نتونست، یعنی نرسید با این 3 زنش خیلی زندگی بکنه. گفتم چیکار کنم چیکار نکنم، با اینکه دایم خیلی بی جنبه بود، ولی گفتم جواب بدی یا با بدی نده. نگاه کردم بغل این 3 مرحوم یه قبر خالی بود، خریدمش سری، فیشش فرستادم واسه دایی حشمت، روشم با خط خانه نوشتم خونه نو مبارک.
یعنی شما نمیدونید این دایی حشمت من که از گردن به پایین فلج بود چقدر خوشحال شد. من که نبودم ولی کل آسایشگاه میگفتن آقا این از شدت هیجان یه شب تا صبح هی در جا دور خودش میچرخیده، هی میچرخیده، هی جیغ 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 تا مرد. دیگه اونم گذشت و گفتم چیکار کنم چیکار نکنم. یه روز ساعت 4 صبح هرچی این پهلو اون پهلو میکردم دیدم خوابم نمیبره، خدایا چیکار کنم. گفتم مهدی در کار خیر حاجت هیچ استخاره نیست، پاشو که چیزی جلو تو نگیره، بلند شو. آقا منم سری بلند شدم، اون قاب و عکسی رو که سفارش داده بودم زدم زیر بغلم، جنگی رفتم در خونه دوستم، گفتم تا دودل نشه دستت بذار زنگ. دستم گذاشتم رو زنگ، زنگ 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 تا اومد در باز کرد. اومد در باز کرد، رفتارش اول زیاد دوستانه نبود، مؤدبانه نبود که آقا اخمو تخمو چه خبره چی شده، ولی به خودم گفتم مهدی خرابش نکن، تو اینجا اومدی برای آشتی، تسلیم این صحنه آرایی خطرناک نشو، ببخش تا بخشیده شوی. یه نگاش کردم، یه لبخندی رو لبم اومد، دستمو کردم جیبم، عکسو گرفتم جلوش. آقا این عکسو ندید؟ اصلا همینجوری شروع کرد عرق ریختن، اینقدر تحت تاثیر قرار گرفته بود، اینقدر تحت تاثیر قرار گرفته بود زار میزد، گفت مهدی تو با من چی کار کردی؟ میدونستم من اصلا این عکس واسه همچین روزایی گرفته بودم، آخرین لحظات جون دادن داداشش. یعنی افتاده بود رو تخیه ور، از دهنش کف میزد بیرون، تو خون و کثافت خودش غرق. گفت مهدی این واسه آخرین ساعت گروگانگیریه. گفتم بابا من اصلا واسه همین اومدم اینجا. تو که میدونی من اصلا اینجوری نیستم، من تو دلم چیزی نیست، من خیلی دلم پاکه، بابا اومدم اینجا بهت بگم تمام اون ماجرای گروگانگیری شوخی بود. گفتم مرد همه فهمیدن شوخی بود، من نمیدونم چرا تو داداشت انقدر جدیش گرفتی، تو پولو دادی اونم مرد. دیگه اونجا بود که یه نفس راحت کشیدم، گفتم خدایش شکرت اینم حل شد، اینم حلش کردم. اومدم گفتم مهدی، گفتم بله مهدی، گفتم برای اینکه خودتو ببخشی و با خودت در یک صلح به سر ببری، بهترین راه اینه که به جامعت خدمت کنی، خدمت به مردم. گفتم من که خب دو سر رفتم خدمت سربازی، دیگه خدمت کردم دیگه، جامعه با جامعه فرق نداره، انسان انسانه، این تفکرات ناسیونالیسمی هم بذار واسه المپیک. خلاصه اونجا بود که بارو بندیلمو بستم رفتم مناطق محروم پاتایا. خلاصه رفتم اونجا، یعنی یه چیزی میگم یه چیزی میشنوید، انقدر اونجا از خودم و انسان بودن خودم خجالت کشیدم که همه جام خیس شده بود، خیس عرق شرم. یعنی شما بعد اونا رو میدیدید، گفتم مهدی تو که دو سال اینجا بدون اینکه جیک بزنی، بدون اینکه هیچ چشم داشتی داشته باشی خدمت کردی، یعنی این اینا که همه همزن و بچه‌ن ارزش دو هفته خدمت رو ندارن. خلاصه گفتم مهدی، گفتم یاس مهدی، گفتم واسه اینا کم نذار. آقا اینا هم یه مش آدم بدبخت و بیچاره، یعنی یه لباس درست تنشون نبود. من اونجا یه بریز و بپاشی کردم، یه بریز و بپاشی کردم که یعنی تا عمر دارم فراموش نمیکنن. گفتم مهدی یه وقت یه کاری نکنی که اینا احساس کم بود بکنن، یه وقت چیزی رو نداشته باشی که اونا ندارن و حسرتشو بخورن که. گفتم یه کاری نکن آه اونا دامنتو بگیره، یعنی اونا میومدن آه بکشن من عربده میزدم، نمیذاشتم صدا به صدا برسه. دیگه از اونجا برگشتم، گفتم مهدی، گفتم بله مهدی، گفتم خودتو بسپر دست علم، برو با این روانشناسا بگرد، ببین روانشناسا هم بیشتر میفهمنت هم بیشتر درکت میکنن، دیگه اونا از تجربه های شخصیشون هم بگن تو همینجور جلو میفتی. گفتم چیکار کنم چیکار نکنم، دیگه رفتم پیش یه روانشناس، فقط این روانشناسی یه خود پولکیه، حالا چقدرم که من میدم پولشو. خلاصه الان در خدمت روانشناسم، یعنی خیلی هم دوست دارم پولشو بدم و ندارم که بدم، همه رو خرج اون مناطق محروم کرده بودم. به روانشناسه گفتم من میام ولی تو بودو تا پولتو بگیری. خیلی متشکرم.
مهدی داوودی. خیلی شرمندم. اولین اجرای فینال مسابقه استنتاپ رو دیدید. این از این جلیقه ها که دستا رو میبندن نداری؟ این همینه لباسه؟ میگه بعد اول شکایت کنم با پلیس هماهنگ کنم بعد. خیلی خب خودمونم احساس امنیت نمی کنم. اون مال دیوونه هست، این بیشوره. نه خب گفت تحت نظر آخرش مثل اینکه نه؟ نه الان میگن شما باور نکنم. حرف در میارم. خیلی خوب. چرا من منتظر شستی؟ تصویر! بابا فینالیسته، تشکیل. خب علی جان اگر اسمس اینا رو چک کردی دوست داشتی بگو، اگرم نکردی واقعا دارم این کارو میکنم. آره میدونم داری. اگر نکردی یه داور دیگه خواهش کنم. من حواسم رو پرت کردم که یه داور دیگه چیز. خب خانم سعادت شما بفرمایید که نقطه وزین قصه هستیم. آقا مهدی خسته نباشی، این بیشوره خیلی بامزه بود، گیرش آوردی خیلی هداره خوب میشه. حیف که تموم شد، اگر نه نمیدونم به کجا ها میکشیدیم بیشوری. تمام داره فامیل و آره خدا رحم کرد البته با آقا کاشانی. خیلی خوب بود، مرسی. خیلی متشکرم. خیلی ممنون. علی جان حالا بگو. مهدی جان خسته نباشید. خب قرار نیست همش تعریف کنیم، بذار چیزام بهت بگم. آخره نه آخر داستانت خیلی ول بود، یعنی یک جوری سری می‌خواستی تمامش کنی. من توقع داشتم که مثلا الان سر روانشناست هم یک اتفاق عجیب و غریبی افتاده باشه، یه این بخشت رو مثلا دیگه رهاش کردید. نمیدونم چرا 12 ساعت تمرین دیگه تا نه خب رفت نداری 12 ساعت تمرین که چی نداری، این تهش رو بعد قصه رو بعد تهش رو تمام میکردی، یعنی ته نداشت لازمه. به نقطه ای میرسید. آره به یه چیزی میرسید اینا. آره خب خانم عبدالرزاق میخواین شما بگین که اگه به موقع بحث ادامه در راستا دارید بفرمایید. آره تو خیلی یعنی واقعا هر روز بیشعورتر از دیروز، خیلی بهتر از قبلی. هر دفعه که اجراتو ببینیم، من که اجراتو خیلی دوست داشتم، ولی الان با توجه به چیزی که علی گفت، یعنی متن تموم نشده بود، داشت متن و تو فراموش کردی یا چی؟ نه دیگه تا اینجا بود. تو متنش همین بوده. آره میدونم این آخرش همین، یعنی داری به متن گیر میدی. چند دقیقه شد بچه ها؟ حدود 7-8 دقیقه. نه نه من حرف آقای مشادی رو خیلی خوب متوجه شدم. به نظرم میاد که درسته تو تموم شد، ولی تو بازیت تموم نشد، نقطه نداشت بازیت. شما مطلب دیگه؟ نه دوست داشتم اجراشو. خیلی و مهراب جان نظرم اکتات تکمیله، اکتات خیلی بامزه است. اصلا این اداهاتون با خودت حرف زدن و به خودت جواب دادن و خیلی اصلا حبس ابدش که میگه اصلا خیلی خیلی یه سری اداه یه جایی ذره شلم میشه اونجا خیلی بامزه میشه. ببین آره ماجرای قسم شاید اونقدر به آره هم بخشی از بازی تو بود، ولی تو هی شوخیت داشت بیشوری های بیشتری میشد. اصولا این موقع شوخی پله پله میره بالا، پله آخر باید بالاترین ضرب رو داشته باشه. قبلش تو خیلی بیشوری گنده تری نشون داده بودی تا اینکه پول این یارو ندادم یا نمیخوام بدم. بیشوری گنده نبود نسبت به اون کاری که کردی. باز آره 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 آره. ولی من خیلی از اجرات خوشم اومد. خیلی زیاد. خیلی طولانی رو خوب حفظ کردی. به هر حال مهدی جان هر اجرایی همیشه کم و کثیر داره، ولی خوشحالیم که اجرایی کردی در شأن فینال. مهدی داوودی. تشویق. باریکل. آه تموم شد.
دمت گرم. ببینم. خسته شدم. بزن قدش اول. بشین ببینم. بشین کارت دارم. آخه چی بود آخرش اینجوری تموم کرد؟ خجالت نمی‌کشی تو. به این قشنگی رفتی روانشناسا به قول این اون تریاکر می‌انداختی اول روانشناسه. اون پاتایا رو می‌انداختی به جای روانشناسه. دیگه خودت حال کردی؟ آره خیلی دوست داشتم. میگم که اجرای اول رو دیدید شما مهمانان عزیز، خیلی خیلی خواهش میکنم دقت کنید، تکلیف بچه ها خیلیش ممکنه به نظر شما بر بگرده. البته بچه های در واقع شرکت کننده قبلی حق رأی ندارن، درسته؟ آسعید بچه ها حق رأی ندارن، دستشونه به نظره بس دیگه، هم شرکت کنن هم رأی بدن. و اما شرکت کننده دوم، شرکت کننده دوم، کسی که برای گرفتن رتبه اول خواهد جنگید، فرامرز قلیس خانی. ماشاءالله، برو ببینم چیکار می‌کنی. بهتره کنا، اگر چیزی نبود برای ترکوندن باز تو بهتره. اول خدمت شما، یعنی اگر تا چهار الان هلن سه ماهش باشه، یعنی نه ماه شیش ماه دیگه، بله، زنگ نزنی به من و به دنیا آمدنش رو اطلاع ندی، اطلاع ندی خیلی تو خوبی، اطلاع میدی من تبریک میگم. خب فرامرز آماده ای؟ بله. اول مرحله آخر برو. نزدیکی. دیدید میگن آدمایی که برای مدت طولانی نزدیک هم زندگی میکنن شبیه هم میشن؟ مثلا زن و شوهرها یه مدت طولانی که از زندگیشون میگذره شبیه هم میشن. خب ما هم 2500 ساله که با هم زندگی کردیم، نزدیک هم بودیم، ای نزدیکی نزدیکی نزدیکی، خب شبیه هم میشیم. یه چیزی در از من در تو هست، یه چیزی از تو در من هست، یه چیزی از همه در هم هست، یه چیز مشترک در هممون هست، شبیه هم میشیم، به یک مشترکاتی میرسیم. هر ایرانی معتقده که از هر 10 نفر ایرانی 9 نفرشون شبیه ایتالیاییان. مثلا پاپ اونا شبیه سنتی ماست؟ تحریراشون با هم فرق میکنه. یا بوفون شبیه بیرانونده؟ تکنیکاشون فرق میکنه. و معتقدن به غیر از اون 9 نفر که شبیه ایتالیاییان، اون 1 نفر باقی مونده حتما پدر بزرگش روسه. با این اوصاف اگر 1/10 پدر بزرگای ما روس باشن که خب ترکمنچای از این جیب به اون جیبه، مشکلی نیست. اگر 10% پدر بزرگامون روس باشن، خب فروپاشی شوروی دیگه قضیهش مشخصه دیگه. آقا شما وقتی که کشور و ملتتو ول میکنی میای توی کشور دیگه فرو میپاشی، خب کشورت فرو میپاشه.
بهتری همین؟ یک ایرانی واقعی متاسفه. یعنی صبح که بلند میشه متاسفه. متاسفم. و درستش اینه، همه اون کارهایی که اونا انجام میدن و این تأسفشو میخوره خودش هم انجام بده. هر ایرانی واقعی یک مابعضا داره. هر ایرانی یک بابای من یه زمین داشت مفت فروخت که اگه نگه میداشت الان کلی میخریدن. هر ایرانی یک، ما که داریم میریم خارج. هر ایرانی یک، ما تلویزیون نگاه نمی کنیم. هر ایرانی یک، من تو روشم همینو میگم. من کرج رو نمیدونم، ولی ایرانی های واقعی مثل شما توی خونه میشینن فسنجون درست میکنن، در حین اینکه دارن میخورن میگن این فسنجون اگه میرفتیم توی رستوران میخوردیم کلی پولش میشد، و به نبوغ اقتصادی خود حال میکنن. یعنی با نبوغ اقتصادی خودشون حال میکنن، بعد میرن در رستوران میشینن یه فسنجون سفارش میدن، همینجوری که دارن میخورن میگن این فسنجون اگه توی خونه درست میکردیم میخوردیم کلی پولش میشد، و با نبوغ اقتصادی خودشون حال میکنن. یک ایرانی واقعی با نبوغ اقتصادی خودش حال میکنه. نبوغ اقتصادی یک ایرانی واقعی در سفر میشه شناخت وقتی که یک ایرانی واقعی وارد یک هتل میشه، شامپو، خمیر دندون، نرم کننده، دستمال، دستمال رولی، همه چی رو مال خودش میکنه. یک ایرانی واقعی همه چیز رو مال خودش میکنه. توی فرودگاه این چرخای حمله بار هست، اونو مال خودش میکنه. توی هواپیما که میشینه این پتویی که قرض میدن امانته که گرم بشی بعدش باید برگردونی و مال خودش میکنه. وقتی که مهمون آقای قاسم میخوانیم، به نظر میسه شما از پرواز استفاده میکنیم برای سفراتون، درسته؟ تا حالا به مهموندارای قد بلند دقت کردین؟ چرا این کارو میکنین؟ اون یه شغله، شما اونم میخوای مال خودت کنی؟ اون شغله، باید بره بیاد وظایفشو انجام بده. تو اشکال نداره، شما داوری، داور باید دقت کنه. صحبت نبوغ اقتصادی شد. یک ایرانی وقتی یک کالایی رو میخره، یک ایرانی واقعی همون لحظه اونجا ظهور میکنه. چرا به من نگفتی؟ من اینو از بازار برات نصف قیمت میخریدم. یه مقدارم راجع به دختر پسرهای ایرانی واقعی براتون بگم. از هر 10 پسر ایرانی واقعی 9 تاشون تنهان. نه با هیچکی نیستن. هیچ کسی توی زندگیشون نیست. هیچکی اینا رو دوست نداره. اصلا پسر ایرانی رو هیچکی دوست نداره. اینا خیلی قدیم گذشته یه نفر توی زندگیشون ورود کرده که اتفاقا اون یه نفرم بار اولش بوده که یک پسر ایرانی واقعی رو از نزدیک میدیده، از خیلی نزدیک. بعد حالا به هر دلیلی کات خورده، چه میدونم، ترک کردن همدیگر رو، رفته و این پسر ایرانی تنها مونده. هر پسر ایرانی واقعی معتقده که من یه تار موی رفیقم رو به 100 تا دختر نمیدم. دروغ میگه. پس اینایی که رفیقشون رو مثل ته خیار به دیگران میفروشن کیان؟ منم. یک دختر ایرانی واقعی همیشه، یعنی همه ی دخترهای ایرانی واقعی یه خواستگار داشتن که این خواستگاره رگشو برای اینا زده، بعد دیگه حالا درمان کرده و زنده مونده و نمرده، ولی این دختره مصر بوده که نه، که نه، که نه، من با تو ازدواج نمی کنم. یکی از صمیمیترین دوستاشو اوورده به این آقا معرفی کرده، اینا با هم ازدواج کردن، الان هم یه بچه 3 ساله دارن که به این خانم میگن خاله.
اون بچه به این میگه خاله. هر دختر ایرانی یه من خواستگار دارم، خانواده خیلی دارم پافشاری میکنن خاصی توی چشاشه که اگر اینطوری نباشه یا ایرانی نیست یا واقعی نیست یا ایرانی واقعی نیست. در کنار این همه ایرانی واقعی که نام بردم یه سری ایرانی فیک هم هست. اینا آبروی هرچی ایرانی واقعی بردن. اینا معتقدن برای اینکه رشد بکنی و کار کنی. وقتی یه جای چیزی نمیدونی میتونی بگی نمیدونم. تا ازت کمک نخواستن میتونی که دخالت نکنی. میتونی دور نزنی، میتونی دروغ نگی. ایرانیای فیک رو چین میزنه. ایرانیای واقعی رم خدا میزنه. بلیط خانی مرسی بابا، فینالیستن اینا. خب دیدی هم سوالم به جا بود و هم جوابت به جا بود. جوابه به جا نه. جواب نبود. نه نه به جواب ولی... که بیشتر فکر میکنم نمی جانم. ولی تو شروع استنداپت در واقع جواب سوال منو دادی که چرا باید به من زنگ بزنی. خب بگذاریم. خیلی خوب. آخه حالمون خوب شد. یه تشویق دیگه کنیم. خیلی ممنون. خب خانم سعادت که شیشتون دارن نگاه میکنن و میخوان مطلبشون رو بگن، بفرمایید. نه چیز خاصی نمیخوام بگم. چرا منو خیت میکنی خانم سعادت؟ شما شیشتون نگاه نمیکردی؟ شیشتونگ نگاه نمی‌کردم ولی که اون من مفهومو نداشت. ولی شیشتونگ نگاه می‌کردی. آره خب کجا رو نگاه کنم؟ خوب الان خب یه دست خدا خب خب یه دست بفرمایید. خوب بودی. خوب بودی. مرسی مرسی. تشویق مهراب جان. من با کثیفی تمام هیچی نمیگم، مزهش میره. بذار هیچی نگم، من یه آدم پسفسطم. هیچی نمیگم. با تشکر کنم الان بعدش میگم. یه نویسنده با قلمش حرفشو میزنه. ممنون. بین شما دو دوست گرانمایه. نه خوب بود. علی جان. اگه به کثیف بودم باشه من اصلا کثیف ترم. همیشه یکی از من کثیف تر پیدا میشه. اینم اول نمیشم. یکی صحبت کرد. حرفش تموم شد. خب نظری چیزی؟ اجازه بدید من بعد از مهراب نظرم بدم. حالا نظرشو داد تموم شد. مهراب گفت نظری ندارم. من دوست دارم بعدش حرف بزنم. به خدا منم همین. آهان الان تایید کردی منو. تایید به من چه اصلا. تایید علیواره الان مدل علیه. خیلی خب با تشویق کنیم. خانم عبدالرزاق شما چی؟ شما من در خودکارم افتاد دارم برش دارم. نه اجاشو دوست داشتم. خیلی دوست داشتم. فرامرز قلیچخانی رو دیدین. دومین فینالیست مسابقه استنتاپ که به علاوه نظر داوران نظر شما عزیزان، شما عزیزان خیلی میتونه تاثیرگذار باشه تو سرنوشت فرامرز قلیچخانی. تشویق. بابا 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 مخلصین مخلصین. بغل رقیبانی
رفیقانه اشتباه گفتم 20 میلیون هم 20 میلیون خب خیلی خوب بود باری کلا مخلصیم آقا آفرین درس پس حالا اونجا که نتونستی بگی اینجا راحت باش اینجا شافی کاپ عمو کامبیز همه چی میتونی بگی چی می‌خواستی بگی چیزی نمی‌خواستم می‌خواستم تشکر کنم بگی فقط تشکر اونم چون امیر محمد زند گفت یه چیزی بگو و اینا ترجیح میدادم چیزی نگم اجراتون یه جور بود یعنی اون جذابیت خاص خودشو داشت تو هم همینطور قشنگ اجرا کردی خیلی خوبم چیز کردی تا آخرش رفتی خیلی سخته خدا وکیلی خیلی سخته بله سخته هبل مالی هبل مالی اینجا پوزه متافن و بمکه خال خالی مرد میخواد که بگه هله مالی هله مالی هبل مالی هبل مالی هله مالی هله تا ببندم یالا خیلی راهه دریا پر موجا هله من بگ زیاده گل روی تو را وی هله هرگه کنم یاد چو بلبل برکشم جان هله از سینه فریاد هله از سینه فریاد ز من مجنون تری جان من مجنون تری جان هله نادیده لیلی نادیده لیلی ز من مجنون تری جان نظر تا برخته جان هله خال تو دارم نظر تا برخته جان هله خال تو دارم کجا با دیگری جان هله گیرت قرارو هله گیرت قرارو هله قسم خوردم که تا جان هله مادم عمرو قسم خوردم که تا جان هله مادم عمرم ز کوی دیگری جان هله نفتت گذارم هله نفتت گذارم هله نفتت گذارم هله نفتت گذارم جابل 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 جابلی جابل یالا جابلی جابل اینجا تا به بندر جابل یالا خیلی راهه جابل شمال و گوشه چشم هله چشمم نظر کن برو در کوی دلدار و دلدارم خبر کن دلدارم خبر کن دلدارم خبر کن هله بگو یار سلامت هله سلامت میرسانه هله چون من آخه به نو هله ترک سفر کن جابل جابلی جابل یالا جابلی جابل اینجا تا به بوشهر جابل والله خیلی راهه به
چون باشم از این حال هله حالم به در شام به شما چین و ماچین هله دور در شام بشم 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 با مردی که دور هله دورن بپرسام بشم با مردی که دور هله دورن بپرسام اگه دوری خوشم دار فرامرز گلیچخانی مهدی داوودی دو فینالیست دو برنده و اما یکی برنده تر بله خب حیف فقط من داشتم به این فکر کردم که این آخرین باره که میتونم این کثیف خیلی ممنون که من کامل میکنی علی اون چیه اعصاب نداره خیلی خوب میخندی مهدی؟ لبخند داری؟ رد دادم رد نه دیگه آقا بالاخره اول نشی دومی نه من باورم نمیشه ساعت 8 الان 8 صبح یا شب صبح شب مهم نیست زمانو رها کن و اما و اما رأی شما عزیزان به این دو شرکت کننده مظلوم کجا شبیه مظلوم هایی ما؟ نه خب مهدی رو ندیدی من خستم تو بیشتر شبیه ظالم هایی ظالم ها آره ولی مهدی بیچاره پیشوره ببین ولی به مظلومیتشون و به ظالم بودنشون رأی نمیدید به اون چه که اجرا کردن رأی خواهید داد راجع به نفر اول مهدی داوودی اجازه بدین من راه بندازم خب از اون وری برگرد هنو یاد نگرفت آخرین از هر طرف راه هستی علی جان خب راجب مهدی داوودی شرکت کننده خسته ما با قیافه شالگردن آبی از این آرمای استندآپ که آبی آماده باشید میدونم شما هم خسته شدید ولی این آخرین قسمت مسابقه استنداپه پس به مهدی داوودی رای بدید 1 2 3 قرمزا رو میشمرم 1 و 2 و 3 4 و 5 و 6 7 و 8 و 9 و 10 یعنی از 50 10 تا کم کنیم میشه 40 رای مثبت 40 رای مثبت به علاوه بله میشنوم میگین آقای زن صبر کنید جانم به من بگو هیچی حالا تو اینی به من بگو خب بله شما رو پشت صحنه یه لحظه صدا کردن کارتون دارم نه باز نمیکنم نه اصلا چیزی باز نمیشه دیگه بچه ها رو نشوندین اینجا دیگه چی کار کنم خب بیاین من بنویسم چشاشو بیاین اینجا بیاین اینجا اینجا باش علی جان جای من یه دقیقه واسطا دمت گرم علی
بلش داداش دمت گرم، یه دقیقه جامون عوض کنید. بله خب، و اما و اما نفر دوم الان شبیه مظلوم همین رو خواستم الان شبیه مظلوم یه تشویقش کنیم. ولی این تشویق هم هیچ تأثیری تو رأی که میدید نداره، نخواهد داشت، به خاطر اینکه از قشنگ لحظه رو شناخت و فهمید که کجا جای کاری ندارم. خب خب کجا جای فلش. و اما برای برای فرامرز غریس خانی آماده باشید، آماده باشید، اجداشو مرور کنید. فرامرز غریس خانی دلهوره داره، صدای دلهورش تا اینجا داره میاد. یک دو سه، یک و دو و سه، سه تا، سه تا. قرمزی اون میزد چی ناراحتن؟ این سه تا رو اون میزد اون میزد چی ناراحت شدن؟ بلش کن. سه به علاوه 47 دیگه، 47 به علاوه اون سه به علاوه نداریم. درسته درسته علی جان، مرسی از همکاریت. بذار منم باشم. نه دیگه تا اونجا همکاری بذار تو کثیف کاریت باشم. علی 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 بیا، علی بیا قربونت برم، بیا عزیز، بیا ببین، بیا بفرمایین شما اینجا بشینید. داوری یکم بابا داره همکاری میکنه، حیثیت گروه اوج همکاریشه الان. داوره اینجا بفرمایین. آخرین انتخاب، آخرین مرحله، آخرین نفر، آخرین نفری که در این مسابقه اسمش برده خواهد شد، کسی که مقام اول رو کسب میکنه به علاوه 50 میلیون تومان پول. کدام یک از این دو نفر برنده استنتاپ ما هستند؟ قایق رانی دلشکسته یا یا پدری غمخوار فداکار؟ اینا میخندن. حتی عمو کامی هم، عمو کامی بیا. خب از اینجا به بعد دستا رو نزنین، دستا رو نزنین، اینو داشته باشین، دستاتون این باشه. عمو کامی صحبت 80 میلیون تومان پوله. 30 میلیون نفر دوم، 50 میلیون نفر اول. آقا عمو کامی جان، آقا عمو کامی همینجا پیش ما باش، اینجا. آره نه اینجا، اینجا الان نه تنها حساسیت در رابطه با این دو نفره، بلکه در رابطه با من و عمو کامی هم هست، حتی در رابطه با داوران هست. سرتون میدی؟ شدت استرس. من بگم، بگم، بگم کی اول شد، بگم کی، بگم مهدی داوودی تو این رقابت ها خیلی پیشرفت کرد. من بگم فرامرز عرق کرده. من بگم، من بگم چقدر حال میده. من بگم بگم، من بگم، من بگم یک نفر
برنده اول مسابقه استنتاپ خواهد بود و اون کسی نیست جز بیاین جز فرامرز خیلیش خانی برنده 30 میلیون نفر دوم مهدی آخ عجب داستانی بود بله اگه الان بگم شوخی کردم داستانی میشه بعدش چه داستانی میشه راستش رو بخواین شما دوتا فینالیست نبودین آخه حیف شد دیگه این برنامه تموم شد من این حال خوبم رو نخواهم داشت عمو کامی چیکار کنیم نظرت چیه تو میدونستی بله خیلی ممنونم به افتخار عمو کامی خب و اما قبل از اینکه اتفاقای هیجان انگیزمون رو بیشتر کنیم بیشتر اینجا رو به آتیش بکشیم نظر پایانی داورا در واقع آخرین نظر داورا راجع به حالا هر کدوم بیشتر فرامرز دیگه آخه دیگه اول شده گفتن بعدش میخوان صحبت کنن منتظر تو قرار بود صحبت کنیم ولی همچنان نمیذاریم حرف بزنیم آخه نفر اول دیگه حرفی نداره برای گفتن تو حرفاتو زدی نه احساسی میدیم خانم عبدالرزاقی بفرمایید بو سوختگی میاد مال ایناست آره بله ریز نمراتمون رو نمیخونیم چرا؟ بعدش آره کلی کار داریم والا راجب مهدی که بسیار خوبه بسیار بادی لنگویج درخشانی داره بله اجرای زبان بدن شیوایی داره فک زبان بدن شیرینی داره یه استنداپ کمدین درجه که و حقت بود که به فینال برسی و در مورد شما هم من واقعا حرفی ندارم بزنم درجه یک درخشان عالی مرسی نشد آها بابا اینا فینالیستن فینالیست بودن خانم سعادت آقای مهدی واقعا زبان بدن بی نهایت خوبی داری عالی و جات خیلی به درستی اینجا بود خیلی ما خیلی از کارت لذت بردیم از اولین باری که اجرا کردی بر ما تا الان اصلا زمین تا آسمون یعنی قشنگ پیدا کردی سر نخوب و قول معروف و دنبال کردی من خودم قبل از اینکه شما اجرا کنین نمیدونستم کدومتون قراره که اول بشین و این به نظر من برای یه مسابقه عالیه که انقدر آدم استعدادهای مختلفی ببینه که واقعا ندونه که کی ممکنه ببره گرچه که مثلا ما تصمیم گیرنده ایم ولی واقعا بستگی به اجرای شما داشت و
خب حریفت خیلی قدر بود، اگر نه هیچی از توانایی تو کم نیست واقعا، و من امیدوارم که تو رو همیشه ببینم توی حالا تئاتر یا جاهای مختلف. با شخصیتی که خلق کردی چه واژه ویژگی داشت؟ هر روز بیشعورتر از دیروز. تشویق شعارشه. بیشعورم هست، آدم بیشعور خوب باشه. خب و مهراب جان فوق‌العاده‌ای، یعنی که اصلا شک نکن توش. چقدر داشتم نگاه می‌کردم ترکیب دوتاشون با هم چه خوبه. خیلی ندارین توی یه کادر، توی یه آگاهی و علی افشاری نبودن دوتا تیم حداقل. دوتا تیم ابله من چرا؟ ابله نه، خیلی داشتی هوشمند چیز می‌کنی. آره فوق‌العاده‌ای، همه چی عالی، همه چی خوب، واقعا به نظرم خیلی درخشانی و تو یک استنداپ کمدین کاملی، یعنی کامل کامل کامل. واو و اما علی جان هیچ نگو، سکوت کن. نه در مورد نظر کثیف تو در مورد چیز گفتی، من یک کثافت در مورد کی فرامرز گفتی که گفتو اسلند اون یعنی به فرامرز گفتی دیگه نظرش کی گفتم کاملی که اصلا کثافت الان نبود، اون مال پلاتوی قبلی بود. آ به فرامرز کاری که من می‌کردم کثیف بود در است. خب آره این اون کاری بود که کثیف می‌کرد. آره آها من فکر کردم مشخص نگیدی موزتو نگاه کردم، من مشخص کردم، من اینطوری کردم، نگا نفهمیدم به کی داری نگاه. آخه اگه یه ذره هوش داشته باشی می‌فهمی دیگه منظورش چیه. آقا تو شاید در مورد داره حرف میزنه. داره ها خرج نمیکنه. آره خب بگو علی درشو بست. در مورد مهدی چی نمیگی؟ گفتم دیگه علی، علی جان آقا اولیا راجع به مهدی بود که فوق العاده ای و نی نی گلی گلی گلی. بعد گفتی که این کامل باشه. بعد گفتم تو که استندآپ کمدین کاملی فرامرز جان رو نگفتی. فرامرز رو نگفتی. ببخشید فرامرز بده عقب فیلمو ببینیم گفتی هم چی حرفی یا نه. ویدیو چک کنیم. خب زدی تو جمله حماسی قشنگم، یعنی خب از مهدی شروع کنم. مهدی جان تو بادی لنگویجت خیلی خوبه. در حد منشکل اخباخه. بعد بی نظیری، هیچ آرزویی هم ندارم من در مورد تو. اما فرامرز بی نظیری واقعا و یک بازیگر خوب، واقعا بازیگر خوب که امیدوارم خیلی زود در تلویزیون و سینمای ایران جات واقعا خالیه. انشالله که کشفت کنن، ببیننت و من افتخار کنم که مثلا جز اولین کسایی بودم که مثلا با عکس انداختم. آرزوی منم تو همین مایا بود، چرا پس به من گیر دادی؟ تو آرزوت خیلی کوچیک بود. الان افتخار تو هم بزرگ نبود همچین. همچی گفتی که؟ ولی راست میگه. واقعا وقت علی سریال بازی میکنه شما چرا نه؟ آره واقعا. ولی استنداپ کمدی رو رها نکنی. وقتی که مهراب سینمایی تا یک سینمایی بازی میکنه تو چرا نه؟ خوب بجل. من حقم خوردن جایزه‌مو نده. یه تشویق. خب فرامرز اینا پولا رو کی میده؟ نه دیگه. نه بابا بگو اجازه بده پولا رو کی میده؟ اجازه بده اول مهدی تو حرف زدی؟ بذار ببینیم چه پولا الکیه، جریان پولا چیه؟ جایزه هاشون 5 میلیون دینار چی میشه؟ میدیم عمو کامی میدیم 5 اینا همه رو حل. الان صبر داشته باشی، الان من خدمت عرض میکنم. خب مهدی جان تو حرف زدی؟ نه حرف بزن. بگو عزیزم. اولا تشکر میکنم از هیئت محترم داوران که توی همین چند مدتی که اینجا بودم خیلی کمک کردن، یعنی نظراتشون باعث شد که من واقعا یه سری چیزها رو بفهمم و یه تشکر خیلی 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 ویژه دارم از تیم نویسنده ها، سرکار خانم سید زینب موسوی و خانم هدای ایزدی که واقعا بزنگوشت.
ما شبانه روز زحمت کشیدم. واقعا من خودمو میگم، من با یه تجربه صفری از استند آپ اومدم، یعنی زیادم حتی نگاه نمیکردم. چرا میدیدم برنامه ولی زیاد نگاه نمیکردم، ولی اینجا که اومدم واقعا چه به لحاظ متن، چه به لحاظ هدایت در حتی بازی کردنم، اون حسه اون نقاط خیلی کمک کردن. تمرینایی که باهاتون کردم و کلا تیمی که اینجا بود که واقعا همه دوستانی که اینجا بالا 50 نفر من خیلی دوست پیدا کردم و به این دوستی واقعا افتخار میکنم. امیدوارم که تونسته باشم حالا تا اینجا که رسیدم جوری باشم که خستگی از تن شما هم در بیاد. ماشاءالله بهش. و اما فرامرزان، تو من خواهش میکنم که یه دو خطی خیلی سریع بله. از بیوگرافی کاریت، از اینکه کی بازیگری شروع کردی، چیکار کردی، چیکار نکردی، اینا رو سریع بگو برای بیننده‌هامون، شاید جذاب باشه. من از سال 79 بازیگری شروع کردم، از آموزشگاه سینمای هفت هنر، بعدش خوب. مدرسه عالی بازیگری رفتم، رشته دانشگاهی برق بوده، هیچ ارتباطی به هنر نداره، ولی خب 16-17 سال مستمر کار میکنم دیگه. ماشاءالله بهت. پس با این احتساب در واقع مهدی که داره میگه بار اولش، البته مهدی هم بازیگر بوده، مهدی خیلی بازیگره، آره، ولی استنداپ، ولی تو تجربه با این حساب بیشتر از مهدی بوده. ما چند کار مشترک با فرماز با هم داریم، ولی اصولا اینم بزن بگم چون خودش نمیشه فروتنی میکنه، نمیگه فرامرز 140 تا میکنه، البته بیشتر، آره، فرماز 140 تا جایزه داخلی و بین المللی داره. چقدر دست داره که البته شد 141. و تو هم، تو چند تا؟ من اولوش همون 20، حالا به بالا 22. خیلی تک تک شماها برای ما جایزه بودین، مرسی، همه شماها برای ما جایزه بودین و امیدوارم هنر این مملکت آغوشش رو باز کنه برای پذیرفتن شماها، که اگر شماها وارد هنر این مملکت نشید پس کی میخواد بشه؟ و اما ریز نمرات، مهدی بیا این ور. مهدی داوودی، این شخصیت، مجموع امتیازاتی که از داورای محترم گرفته 379 امتیاز بوده که با 40 رأی مثبت که از شما آورده به عدد 419. یه بار دیگه 419. رسیده. و اما نفر اول و برگزیده، همون آدمیه که 430 خورده ای داشت که بعدم مهراب گفت 437، این بار با 400 امتیازی که از داورای عزیز گرفته و 47 امتیازی که از شما گرفته به 447 رسیده. یعنی 10 امتیاز، 10 امتیاز خانم آقایون از رکورد خودش بیشتر. من یه چیز بگم، بگو 400 امتیاز گرفتن، یعنی 4 تا 100 امتیاز گرفتن از هیئت جوری خیلی ارزشمندتر از اون 5 میلیون بود برای من. پس میخوای تو به افتخارشون دست بزن. خیلی ممنونم ازت. اما خیلی سریع ریز نمراتی که داورا دادن به دو شرکت کننده رو بخونم. مهدی داوودی، خانم مریم سعادت 95 امتیاز دادن و بقیلیچ خانی 100 دیگه طبیعت. مرسی. الیکا عبدالرزاقی به مهدی داوودی 95 دادن، 100. مهراب قاسم خانی به مهدی داوودی 96 دادن. خب اینو دوربین لطفا بگیر از من. تو یک استنداپ کمدین کامل هستی. دیدم خیلی جمله‌ام قشنگ بود، گفتم ثبتش کنم. تنها خودم تحت تاثیر قرار گرفتم. تن باورم نمیشه یکی جوکر گفت. اینو میدین من ببرم؟ حتما.
ولی 5 میلیون رو میگیریم. مثلا میبرم اگه اینقدر ارزش داره 5 میلیون نگیر. مرد نیستی اگه ندونی. ولی ولی مهراب قاسم خانی تنها صدیه که تو این برنامه داده. همینطور خانم سعادت. منم همینطور. و همینطور الیکا عبدالرزاقی. علی به همه صد داده. علی به صد زیاد داده. خب علی رضا مسعودی به مهدی داوودی هستن. مهدی داوودی هستش 93 داده. و اما لوسه دیگه صد داده. نه لوس فرامرزه ها، نه علی. چرا آخه همش صد؟ لطف دارن دیگه. لطف چیکار میخوای بکنی آخه؟ اینجوری دیگه بازنشسته میشن. عجب و خیلی خوب. در اوج خدافظی کردن. خیلی خوب. بعد از اینکه عرایض من تموم شد و شما تشریف کردین. خیلی خوب بود. عرایض قوی اومد. ساکت. نمیگم. هیچ ارزی نداره. یه ذره طولت بگو. حالا باز خوب سراغ ارتفاع و اینا نرفتی علی. خب ما همین که بریم و برگردیم جوایز آماده بشن بهتون میگم چه اتفاقای هیجان انگیز دیگه ای همچنان داری. افتخار عمو کامی که نه تنها موزیسین و خواننده شد که رهبر ارکستر هم شده. خیلی خوب، این چهار نفری که رو صحنه میبینین چهار شرکت کننده برتر مسابقه استنتاپ هن. چهارم، سوم، دوم، اول. به همه تون بزنم. اول، آه نه باز همونجوری شد. خب میخوام دعوت کنم برای اهدای جایزه از اولین داور که دلسوز بوده، زحمتکش بوده، بارها چشمانش پر از عشق شده برای هر کدام از این بچه ها که حذف شدن تشریف بیاره و جایزه نفر چهار روم رو دستاش هم دراز بوده بگو. نمیگم. خانم عبدالرزاقی تشویقشون کنیم. یا چیه؟ خب و الیکا عبدالرزاقی اولی دیگه، دیگه اول که دیگه بعد. خب افتخار آقای گنجی. آقای گنجی مدیر برنامه ریزی این پروژه هم بودن، خیلی زحمت کشیدن، یه تشویق ویژه. خب بله بردارید لوحشون هم لطف کنید. بله عکسش اول بگیریم. تشویق. همیشه خوش بدرخشید. علی جون اون تو 5 میلیون پوله، اونم لوحته، ولی مهمتر از همه این که اولین فیلم کوتاه علی افشاری رو شرکت آینه جادو تهیه خواهد کرد. مبارکه. به افتخار خانم عبدالرزاقی دست بزنیم که بشینم سر جاشون و علی جان دست بزنیم که پشت بکنه قرار میگیره. بیاین این ورتر بچه ها، بیاین این ورتر. سه نفر از علی جان با وفا خیر بزرگ دعوت میکنم. به افتخار علی مشهدی. آی گنجی محبت کنید. علی جان جایزه رو اینجا میخوای بگیر و نه باش باش بابا یه سفر مشهد این دوربینا ندوننت. خب علی جان اینم خدمت شما. به افتخار حمید رضا آگاهی. نفر سوم مسابقه استنتاپ. ما
تشویقا رو ادامه بدین. علی من علی برسه کشو. چرا تشویقا قد شد؟ چون نمیره. و اما به این دو نفر قراره هیچ جایزه ندید. نه بابا سب کنین خوب. مردی متر. نفر دومو دعوت میکنم از مهراب جان قاسم خانی. تشریف بیارن. تشریف. خیلی مخلصی آی گنجی. به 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 خدمت شما. به شما اینم چک خدمت شما. به خدا راضی نبودم. نه اون وریه فقط دیگه. فقط اگه به بهش بدین. خیلی تشریف. 3 میلیون پول و علاوه لوح تقدیر. عکس هم بگیریم. بگیریم عکس یادگاری. تشویقا رو ادامه بدیم. آقا اجازه بدید. افتخار مهراب. چه میشینه؟ و حمید رضا. مهدی داوودی هستم. که اون پشت قرار میگیره. که اون پشت قرار میگیره. و اما نفر اول. آقا اجازه بده قرار شد سفر به مناطق محروم پاتایا می ترجیح بده به. از همین پول. و اما نفر اول. دعوت میکنم از استاد سعادت تشریف بیارن. بله تشریف. خیلی ممنون. خان سعادت طرفداری کردم. این خدمت شما. اینم خدمت شما. تشویقا رو ادامه بدید. خیلی متشکرم. 50 میلیون پول. خیلی مبارکه. نفر اول استنتا. فرامرز قیدیش خانی. به افتخار خانم سعادت. تشویقا رو ادامه بدید. و سعید جان میتونم خواهش کنم تشریف بیاری؟ اوه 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 بله بده من بفرمی پولم توشه. کریم مجری تر تشریف بیارن. تمام زحمات گردن آقای کریمی بود. دعوت میکنم از جناب آقای کیهان شادبر کارگردان هنری. تشریف. دعوت میکنم از جواد گنجی مدیر برنامه ریزی.
دعوت میکنم از حسین زارعیان طراح صحنه و لباس به افتخار کارگردان تلویزیونی، تمام کامرامنا، بچه های پشت صحنه و به افتخار مجدد عمو کامی. لا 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 عمو کامی تشریف بیار، تشریف بیار، تشریف بیار. دستا رو ادامه بدین، قسمت آخره. عمو کامی جان اینجا. به افتخار تک تک کمدیانامون، به افتخار صدا بردار عزیزمون و گروهش و تمام بچه هایی که پشت صحنه زحمت کشیدن، بچه های تولید تدارکات، بچه هایی که خدمات زحمت کشیدن انجام دادن، نویسنده ها، نویسنده ها، دعوت میکنم از جناب خانوم هدا ایزدی. زینب موسوی، دعوت میکنم. سرکار خانوم زینب موسوی تشریف بیارن. رفته رفته آه رفتن خانوم موسوی دیگه فکر کنم بیهوش شدن تو این مسابقه. خب این گروهی که شما دارین میبینین بخشی البته از جمله نقشای اصلی این برنامه بودن، ولی تنها بخشی از زحمتکشای مسابقه بزرگ 100 میلیونی استنتاپ بودن. من امیر محمد زند جان خواهش میکنم، نمیشه بدون شما. دعوت میکنم از چهار داور عزیز تشریف بیارن. مهراب قاسم خانی، الیکا عبدالرزاقی، علی مشدی و مریم سعادت. همینجا همینجا خب خیلی خیلی ممنون که استنتاپ رو دنبال کردید. تمام تلاش ما این بود که دقایقی لبخند به لب شما بیاریم. من امیر محمد زند هستم، مخلص شما. همه شما بیننده های عزیز رو به اتفاق مهمانامون به خدای بزرگ میسپاریم. امیدواریم که فرصت این باشه، عمری باقی باشه، استنداپی دوباره وجود داشته باشه که ما خدمت شما باشیم. تا اون موقع همه تون رو به خدای بزرگ میسپاریم و بهتون میگیم، نمیگیم خدا نگهدار، بهتون میگیم به امید دیدار.